بخش‌های مختلف منطقه‌ای که امروز اوکراین نامیده می‌شود در هزاره اول پیش از میلاد توسط کیمریان، سکاها، سرمت‌ها و در هزاره اول پس از میلاد توسط گوت‌ها، هون‌ها، بلغارها، آوارها، خزرها و مجارها مورد تهاجم و اشغال قرار گرفت. قبایل اسلاو بعد از قرن چهارم در آنجا ساکن شدند. کیف اصلی ترین شهر آن منطقه بود. در سال 882 میلادی وایکینگ‌ها شهر کیف را از تصرف خزرها بیرون آوردند و آن را پایتخت روس کیف یا کیوان انتخاب کردند. روس کیف نام دولت قرون وسطایی اروپایی بود که در اواخر سده 9 میلادی تشکیل شد و پس از حمله مغول‌ها در اواسط قرن 13 از بین رفت. از قرن 14 تا 18 بخش‌هایی از اوکراین توسط لیتوانی، لهستان و روسیه اداره می‌شد. علاوه بر این کازاک‌ها قلمرو عمدتاً خودمختار به نام هتمانات را در آن منطقه تحت کنترل داشتند. بیشتر اوکراین در قرن 18 به دست روسیه تزاری افتاد. هنگامی که انقلاب 1917 منجر به فروپاشی امپراتوری روسیه شد، پس از جنگ جهانی اول بیشتر منطقه اوکراین به اتحاد جماهیر شوروی تبدیل گشت. اگرچه بخش‌هایی از غرب اوکراین بین لهستان، رومانی و چکسلواکی تقسیم شد. همچنین تاتارها شبه جزیره کریمه را به عنوان یک جمهوری دموکراتیک مستقل اعلام کردند. اوکراین در سالهای 1932 و 33 در زمان استالین رهبر شوروی دچار قحطی شدیدی به نام هولودومور شد. در سال 1941 در طول جنگ جهانی دوم توسط دولت‌های محور تسخیر و قبل از بازپسگیری توسط شوروی در سال 1944 در بیشتر مناطق دچار ویرانی گردید. در پایان جنگ مرزهای اتحاد جماهیر شوروی دوباره ترسیم شد و مناطق غربی اوکراین را نیز در بر گرفت. پس از جنگ کریمه از یک جمهوری خودمختار به منطقه فدرال جمهوری سوسیالیستی شوروی تنزل یافت و در سال 1954 نیکیتا خروشچف رهبر حزب کمونیست شوروی کریمه را به اوکراین واگذار کرد. تاتارها بعد از مرگ استالین اعاده حیثیت کردند، ولی بازگشت آنها به سرزمین‌های اجدادیشان در زمان میخائیل گورباچوف کمی پیش از فروپاشی شوروی ممکن شد. با این وجود تاتارهایی که زمانی خود را مالک آن سرزمین می‌دانستند، تنها توانستند حدود 1/10 جمعیت آن منطقه را تشکیل دهند. همچنین اوکراین محل حادثه چرنوبیل در سال 1986 در یک نیروگاه هسته‌ای ساخت شوروی بود. فاجعه چرنوبیل هم از لحاظ هزینه و هم از لحاظ تلفات بدترین حادثه هسته‌ای در تاریخ محسوب می‌شود. کریمه در سال 1991 بار دیگر به عنوان یک جمهوری خودمختار در داخل اتحاد جماهیر شوروی تبدیل شد. اما با انحلال رسمی شوروی در دسامبر همان سال، کریمه به اوکراین تازه استقلال یافته منتقل شد. روس‌ها اکثریت جمعیت کریمه را تشکیل می‌دادند و یک جنبش کوتاه مدت استقلال در سال 1994 منجر به لغو پست ریاست جمهوری خودمختار شد. منافع مسکو در کریمه مسائل را پیچیده‌تر کرد و مذاکرات بر سر شهر سواستوپول که بخش بزرگی از ناوگان دریایی روسیه در دریای سیاه در ساحل آنجا مستقر بود را گرم کرد. تفاهمنامه بوداپست که توسط روسیه، اوکراین، ایالات متحده آمریکا و بریتانیا در دسامبر 1994 امضا شد، امضا کنندگان را متعهد کرد که به مرزهای اوکراین پس از شوروی احترام بگذارند. در حالی که اوکراین متعهد شد ذخایر عظیم سلاح‌های هسته‌ای دوران شوروی خود را به روسیه منتقل کند. مسئله ناوگان دریای سیاه با تقسیم آن به یک نسبت بین دو طرف حل شد. اجاره تأسیسات بندری در سواستوپول به روسیه اعطا شد و با امضای معاهده دوستی، همکاری و مشارکت در سال 1997 کریمه بار دیگر به عنوان بخشی از اوکراین تایید شد. مسموم شدن یوشچنکو در جریان مبارزات چهارمین دوره انتخابات ریاست جمهوری اوکراین در سال 2004 و احتمال دست داشتن یانوکوویچ رقیب سرسخت یوشچنکو آتش انقلاب نارنجی اوکراین را برافروخت. پس از 6 روز تظاهرات حامیان یوشچنکو، پارلمان این کشور نتیجه انتخابات را که یانوکوویچ نامزد مورد حمایت روسیه را برنده اعلام می‌کرد را مخدوش و ملغا اعلام کرد و با برگزاری دوباره انتخابات ویکتور یوشچنکو با کسب 52% آرا قدرت را در دست گرفت. حزب طرفدار روسیه زمانی که یانوکوویچ در سال 2010 رئیس جمهور شد، اجاره روسیه در بندر سواستوپول را تا سال 2042 تمدید کرد. این توافق به روسیه اجازه میداد تا 25,000 سرباز در سواستوپول مستقر کند و 2 پایگاه هوایی در کریمه داشته باشد. در فوریه 2014 دولت اوکراین پس از ماه‌ها اعتراض مردمی معروف به انقلاب میدان سرنگون شد و یانوکوویچ از کیف فرار کرد. در عرض چند روز افراد مسلح نقابدار ناشناس که بعداً به عنوان سربازان روسی شناخته شدند
ساختمان پارلمان کریمه و سایر مکانهای کلیدی را تصرف کردند و عملاً باعث بین‌المللی شدن بحران اوکراین شدند. قانونگذاران طرفدار روسیه جلسه‌ای غیرعلنی در پارلمان را برای انتخاب سرگئی آکسیونوف، رهبر حزب اتحاد روسیه، به عنوان نخست وزیر تشکیل دادند. ماه مارس رئیس جمهور روسیه ولادیمیر پوتین موافقت پارلمان روسیه برای اعزام نیرو به کریمه با عنوان محافظت از جمعیت روسی در منطقه را گرفت و ظرف چند روز نیروهای روسی و گروه‌های شبه نظامی محلی طرفدار روسیه عملاً کنترل شبه جزیره کریمه را در دست گرفتند. از آنجایی که نیروهای روسیه و اوکراین به یک بنبست حساس رسیده بودند، پارلمان کریمه به اتفاق آرا به جدایی از اوکراین و پیوستن به فدراسیون روسیه رأی داد. دولت موقت کیف این پیشنهاد را خلاف قانون اساسی توصیف کرد. رهبران تاتار خواستار بایکوت آرا شدند و خبرنگاران از مشاهده شمارش منع گردیدند. این رأیگیری توسط کیف به رسمیت شناخته نشد و ایالات متحده و اتحادیه اروپا بلافاصله اقدام به تحریم لیستی از مقامات بلندپایه روسیه و اعضای دولت خودخوانده کریمه کردند. پوتین در 18 مارس معاهده‌ای را امضا کرد که کریمه را به فدراسیون روسیه ملحق می‌کرد. تنها تعداد انگشت شماری از کشورها الحاق کریمه به روسیه را به رسمیت شناختند و سازمان ملل متحد بارها تایید کرد که کریمه بخشی جدایی ناپذیر از اوکراین باقی مانده است. عملیات نظامی مخفی روسیه در کریمه الگویی برای پیشروی این کشور به شرق اوکراین بود، جایی که نیروهای روسی و شبه نظامیان طرفدار روسیه در آوریل 2014 کنترل دونتسک و لوهانسک را به دست گرفتند. در حالی که تسلط کریمه تقریباً بدون خونریزی بود، وضعیت در شرق اوکراین به سرعت وارد جنگ علنی شد که طی 4 سال بعد از آن بیش از 10,000 نفر قربانی گرفت. بین اکتبر و نوامبر 2021 روسیه تجمع گسترده نیروها و تجهیزات نظامی را در امتداد مرز خود با اوکراین آغاز کرد. طی ماه‌های بعد نیروهای بیشتری به بلاروس، منطقه جدایی طلب در مولداوی تحت حمایت روسیه و کریمه تحت اشغال روسیه اعزام شدند. تا فوریه 2022 تحلیلگران غربی تخمین زدند که 190,000 سرباز روسی در حال محاصره اوکراین هستند و هشدار دادند که تهاجم روسیه قریب الوقوع است. پوتین این اتهامات را رد کرد و مدعی شد که استقرار نیروی دریایی روسیه در دریای سیاه تمرینی از قبل برنامه‌ریزی شده بود. پوتین خواسته هایی را در مذاکره با رهبران غربی صادر کرد که شامل حق وتوی واقعی بر روی گسترش ناتو و نیروهایشان به کشورهای شرق و جنوب اروپا بود. در 21 فوریه 2022 پوتین با به رسمیت شناختن استقلال جمهوری‌های مردمی خودخوانده دونتسک و لوهانسک پاسخ داد و به سربازان روسیه به عنوان حافظان صلح دستور ورود به خاک اوکراین را صادر و فعالیت نظامی روسیه در دونباس را آغاز کرد. در ساعات اولیه 24 فوریه زلنسکی رئیس جمهور اوکراین مستقیما مردم روسیه را مورد خطاب قرار داد و درخواستی پرشور برای صلح ارائه کرد، اما قول داد که اوکراین از خود دفاع خواهد کرد. بعد از آن روز حدود ساعت 6 صبح به وقت مسکو، پوتین روی آنتن رفت تا آغاز یک عملیات نظامی ویژه را اعلام کند. در عرض چند دقیقه صدای انفجار در شهرهای بزرگ اوکراین شنیده شد و آژیرهای حمله هوایی در کیف به صدا درآمد. در سرتاسر جهان رهبران این حمله را محکوم کردند و وعده تحریم‌های سریع و شدید علیه روسیه دادند. زلنسکی اعلام حکومت نظامی کرد و خواستار بسیج عمومی جمعیت نظامی اوکراین شد. به نظر واضح می رسید که برنامه پوتین تصرف کیف در چند روز و ایجاد یک دولت طرفدار مسکو بود. در ساعات اولیه تهاجم یک واحد چترباز زبده روسی فرودگاه هاستومل در 10 کیلومتری شمال غرب کیف را در یک حمله هوایی به تصرف خود درآورد. سربازان روسیه در بلاروس از مرز اوکراین گذشتند و نیروگاه هسته‌ای چرنوبیل را اشغال کردند. نیروهای روسی در کریمه به سمت شمال پیشروی کرده و در 2 مارس خرسون را تصرف کردند. با این حال در جاهای دیگر پیشروی روسیه در مواجهه با دفاع مصمم اوکراین متوقف شد. تلاش روسیه برای محاصره خارکیف علیرغم نزدیکی آن به مرز با شکست مواجه گردید. همچنین نیروهای پیشروی کننده به سمت کیف به دلیل مقاومت شدید اوکراین و کاستی‌های آشکار در توانایی‌های لوجستیکی روسیه متوقف شد. میلیون‌ها اوکراینی از کشور گریختند زیرا روسیه به طور بی‌رویه جمعیت غیر نظامی را با حملات موشکی و توپخانه‌ای هدف قرار داد. در 16 مارس حدود 600 نفر در شهر محاصره شده ماریوپول در اثر حمله هوایی روسیه به آکادمیک تئاتر درام دونتسک کشته شدند. به طور گسترده‌ای شناخته شده بود که از این ساختمان به عنوان پناهگاه اصلی شهر استفاده می‌شد و طراح صحنه تئاتر کلمه بچه‌ها را روی سنگ فرش بیرون
با حروف عظیم که حتی در تصاویر ماهواره‌ای قابل مشاهده بود نقاشی کرده بود. تا اواخر مارس حدود 4 میلیون اوکراینی از جنگ فرار کرده بودند. این بزرگترین بحران پناهجویان اروپا از زمان جنگ جهانی دوم است. با ورود جنگ به ماه دوم مشخص بود که حمله به کیف به شدت ناکام مانده است. روی کاغذ به نظر می رسید که ارتش روسیه هم از نظر پرسنل و هم از نظر مالی از مزیت فوق‌العاده‌ای برخوردار باشد. اما دولت‌های غربی به سرعت واکنش نشان داده و میلیاردها دلار کمک نظامی به اوکراین ارائه کردند. زلنسکی از طریق تماس‌های ویدیویی از دولت‌ها و سازمان‌های بین دولتی در سراسر جهان درخواست کمک کرد. بسیاری از کسانی که از اوکراین دفاع می‌کردند در حین خدمت در دونباس، جایی که با نیروهای نیابتی روسیه می‌جنگیدند، تجربیات رزمی ارزشمندی به دست آورده بودند. علاوه بر این، ارتش اوکراین در سالهای پس از الحاق غیرقانونی کریمه توسط روسیه دستخوش اصلاحات گسترده‌ای شد و هزینه‌های دفاعی در آن زمان به طرز چشمگیری افزایش یافت. پیشرفت‌های سریع نظامی صنعتی اوکراین در 13 آوریل به نمایش گذاشته شد. مسکوا یک رزمناو موشک هدایت شونده روسی توسط 2 موشک ضد کشتی نپتون ساخت اوکراین در سواحل اودسا مورد اصابت قرار گرفت و 1 روز بعد غرق شد. این اتفاق روحیه عظیمی را برای اوکراین به ارمغان آورد. در ماه می زمانی که جنگ در دونباس تشدید شده بود، اوکراین یک ضد حمله را آغاز کرد که نیروهای روسی را از خارکیف به عقب راند. با این حال در جنوب ماریوپول سرانجام پس از یک محاصره تقریباً 3 ماهه که شهر بندری پر جنب و جوش را به ویرانه تبدیل کرده بود تسلیم روس‌ها شد. با وجود مزیت عددی بسیار زیاد در هواپیما، نیروی هوایی روسیه نتوانست برتری هوایی را در هیچ یک از صحنه‌های نبرد ایجاد کند. این بدان معناست که نیروهای زرهی روسی در برابر ناوگان هواپیماهای بدون سرنشین اوکراین آسیب پذیر بودند. این پهپادها تغییر یافته پهپادهای عظیم بایراکتار ترکیه به پرتابگر بمب‌های کوچک هوایی بودند. تقریباً تحریم جهانی پردازنده‌های پیشرفته که علیه روسیه اعمال شد، باعث گردید تا تجهیزات رایانه‌ای از دست رفته به سختی قابل جایگزینی باشند. در 23 ژوئن به اوکراین نامزدی عضویت در اتحادیه اروپا اعطا شد. پس از تهاجم روسیه، فنلاند و سوئد، 2 کشور با سابقه طولانی بی‌طرفی، قصد خود را برای پیوستن به ناتو را نشان دادند. در 5 ژوئیه هر 2 کشور پروتکل‌های الحاق به ناتو را امضا کردند. روسیه به جای در هم شکستن اراده کشورهای ائتلاف، در واقع دریای بالتیک را به مقر ناتو تبدیل کرد.